دوستان سلام. اومدم توی لوکیشن دیگه، یه چند دقیقه میخوام روح و روانم آروم بشه. بعد حالا مدیتیشن، پاکسازی روان، ارتباط با طبیعت، ارتباط با آب و خاک، یه جای بکر بی سر و صدا که زیادم تردد نداره. شما میتونی 1 ساعت 2 ساعت بیای بشینی اینجا و به کارهایی که میخوای انجام بدی فکر کنی، به کارهای روزمرت فکر کنی، به برنامه‌هات فکر کنی. لایک و سابسکرایب فراموش نشه. دوستتون دارم.